بازار جایی نیست که فقط عدد و نمودار در اون حرکت بکنه. همونطور که میدونین بازار زنده است، پر از انرژی، احساس و ادراک. هر لحظهش میتونه تصویری از درون تو رو به نمایش بذاره. بسیاری از تریدرها تصور میکنن با تحلیل استراتژی و اندیکاتور میتونن بازار رو بفهمن. اما واقعیت اینه که اون چه که از بازار میفهمی بازتابی از وضعیت درونی خود تو هست. بازار چیزی رو به تو نشون میده که در ناخودآگاهت پنهان کردی. اگه درونت آشوب داره بازار رو بی ثبات میبینی. اگه درونت آرام هست بازار رو فرصتی میبینی، نه یک تهدید بزرگ. بازار بیرون تو نیست، بلکه امتداد ذهن خود شما هست و هرچی بیشتر با خودت آشنا بشی بهتر بازار رو خواهی شناخت. ببینیم یک تریدر در ذهنش چطور تصمیم گیری میکنه. در هر تصمیم معاملاتی دو بخش مغز به طور مستقیم درگیر میشن. یکی قشر پیشانی و آمیگدالا. قشر پیشانی همون بخشی است که تصمیمات منطقی و آگاهانه رو میگیره. در مقابل آمیگدالا مرکز واکنش‌های هیجانی هست: ترس، طمع، خشم، اضطراب. در شرایط آرام قشر پیشانی فعاله و تحلیل تو به عنوان یک تریدر منطقی باقی میمونه. اما هنگامی که استرس یا هیجانت افزایش پیدا میکنه، اینجاست که آمیگدالا وارد میشه، فعال میشه و کنترل رو از بخش منطقی مغزت میگیره. در این لحظه چه اتفاقی میفته؟ تصمیم ها دیگه از منطق نمیان، بلکه از واکنش های بقا میان. برای مغز تو افت ناگهانی قیمت یه سهم دقیقا مثل یه تهدید فیزیکی هست. بدن با همون مکانیزم دفاعی واکنش نشون میده که در برابر خطر واقعی نشون میده. هورمون کورتیزول افزایش پیدا میکنه، ضربان قلبت بالا میره و میدان دید شناختی تنگ میشه و تو دیگه واقعیت بازار رو نمیبینی، بلکه ترس خودت رو میبینی. پس بازار آینه‌ای هست که به تو نشون میده چقدر هنوز درگیر بقا هستی. نباشد. اما ببینیم بعد از ضرر چه اتفاقی برای مغزت میفته. بعد از هر ضرر سیستم پاداش مغز فعال میشه. در سطح شیمیایی مغز تو از دوپامین و نورابینفرین برای مقابله با احساس درد استفاده میکنه. تو احساس میکنی باید یه کاری انجام بدی تا دوباره یه احساس کنترل بهت دست بده. به این واکنش ما چی میگیم؟ رفتار جبرانی. در ظاهر این یعنی معامله بعدی برای جبران ضرر هست، اما در عمق ذهن این یعنی تلاش برای خاموش کردن درد. ببینیم چه اتفاقی میفته. در این حالت شما دیگه دنبال سود نیستی، دنبال تسکینی و این تفاوت مرز باریکی میان معامله‌گری آگاهانه و اعتیاد معاملاتی هست. دلیل این که شما بعد از یک ضرر پشت سر هم پوزیشن باز میکنین، اوور ترید میکنین یا حجمتون رو بالا میکنین اینجا هست. دوپامین باعث میشه در اون لحظه احساس لذت یا یه امید کاذب بکنید، اما بلافاصله پس از پایان معامله افت دوپامین رخ میده و احساس گناه و خشم جاش رو میگیره. بازار این چرخه رو بارها و بارها تکرار میکنه تا بالاخره درسی رو که باید بگیری ازش یاد بگیری و متوجه بشی که مسئله بازار نیست، واکنش شما به عنوان یک تریدر هست. اینو یادمون باشه که هر تریدر در عمق ذهنش یه ترس مرکزی داره. ترس از ضرر، ترس از بیارزشی، ترس از اشتباه یا ترس از طرد شدن.
بازار مانند آینه صادق اون ترس رو آشکار میکنه. اگه از اشتباه کردن میترسی، بازار تو رو در موقعیت‌هایی قرار میده که اشتباه کنی تا این ترست رو ببینی. اگه از بی‌ارزشی میترسی، هر ضرر رو نشانه بیکفایتی خودت تعبیر میکنی. بازار بی‌رحم نیست، اتفاقا فقط تو رو صادقانه به خودت نشون میده. چیزی که درونت نپذیرفتی در بیرون به شکل درناک ظاهر میشه تا اون رو ببینی و بالاخره بپذیری. اما یکی از بزرگترین مشکل تریدرها چیه؟ توهم هست، توهم کنترل. ما فکر میکنیم اگه تحلیل بکنیم، مطالعه بکنیم، اندیکاتور اضافه بکنیم میتونیم بازار رو کنترل بکنیم. اما اینو یادتون باشه که بازار هیچگاه قابل کنترل نیست. تنها چیزی که میتونی کنترل بکنی واکنش خودت هست. وقتی ذهن تو در برابر عدم قطعیت مقاومت میکنه دچار اضطراب میشی و وقتی اضطراب بالا میره مغز دنبال پیشبینی و قطعیت میگرده. در نتیجه تصمیمات از حالت منطقی به حالت تکانشی تغییر پیدا میکنه. پذیرش عدم قطعیت یعنی پذیرش طبیعت واقعی بازار نمیخواد تو رو اذیت بکنه، فقط بازار در جریان کار خودش رو داره انجام میده. همونطور که موج دریا تو رو مقصر نمیدونه اگه سقوط بکنی. بازار هم دشمن تو نیست. اما ما باید چه کار بکنیم که این فیلتر هیجان رو برداریم؟ اینجا ذهن آگاهی در ترید یکی از راههایی هست که میتونین بدون فیلتر هیجاناتتون رو ببینید. ذهن آگاهی به معنای خاموش کردن فکر نیست، این رو اشتباه نگیرین، بلکه دیدن افکار هست بدون اینکه درشون غرق بشی. وقتی ذهن آگاه میشی متوجه میشی ترس فقط یه احساسه، نه واقعیت. احساس میاد و میره، اما اگه با اون یکی بشی تو رو با خودش میبره. تمرین‌های ساده‌ای مثل تنفس آگاهانه، مشاهده احساسات بدنی یا نوشتن افکار بعد از هر ترید باعث میشه قشر پیشانی دوباره کنترل رو به دست بیاره. در پژوهش‌های fMRI دیده شده که حتی چند هفته تمرین ذهن آگاهی باعث کاهش واکنش پذیری آمیگدالا و افزایش فعالیت PFC میشه. به زبان ساده مغز یاد میگیره قبل از واکنش مکث بکنه و در بازار این مکث تفاوت بین بقا و شکست هست. اما نکته مهم، بازار بارها و بارها موقعیت‌هایی رو ایجاد میکنه تا تو خود واقعیت رو ببینی. وقتی به حد ضرر نزدیک میشی ترس از دست دادن کنترل ظاهر میشه. وقتی در سود هستی و ناگهان بازار برمیگرده حرص و بقیه چیزا بیدار میشن. هر موقعیت معاملاتی در واقع تمرینی برای خودآگاهی هست. بازار تو رو وادار میکنه با بخشایی از خودت روبرو بشی که همیشه از اونا فرار کردی. بخشایی مثل نیاز به تایید، وابستگی به نتیجه یا میل به بی‌نقص بودن. این مواجهه ممکنه خیلی برای شما دردناک باشه، اما همون جایی هست که رشد آغاز بشه. بازار در حقیقت نمیخواد شما رو مجازات بکنه، بلکه میخواد شما رو به عنوان یک تریدر خوب بیدار بکنه. بعضی از تریدرها تصور میکنن شهود یعنی حس درونی ناگهانی برای خرید یا فروش، اما در واقع شهود واقعی حاصل تجربه زیاد همراه با ذهن آرام هست.
وقتی ذهن تو از ترس و قضاوت خالی میشه، اطلاعات بازار رو دقیق تر پردازش میکنی، دقیق تر میبینی. در این حالت ناخودآگاه تو به عنوان تریدر الگوها رو تشخیص میده بدون اینکه نیاز به یه تحلیل آگاهانه داشته باشی. این همون جایی هست که علم و آگاهی به هم میرسن. شهود محصول تمرکز بدون اضطراب هست. اما بهت پیشنهاد میکنم یک سری تمرین های درون نگری رو انجام بده که خیلی به نفعته. قبل از شروع روز معاملاتی چند دقیقه در سکوت بشین. به بدن خودت گوش بده. آیا در قفسه سینه‌ات انقباض هست؟ در شکمت فشاری حس میکنی؟ فقط مشاهده بکن. این مشاهده آغاز آگاهی هست. بعد از هر ترید بدون قضاوت بنویس چه احساسی داشتی، نه در مورد سود یا ضرر، بلکه در مورد حالت درونیت. چقدر مضطرب بودی؟ چقدر در بدن خودت تنش احساس کردی؟ این یادداشت‌ها تبدیل به نقشه ذهن تو میشن و تو یاد میگیری به جای تحلیل صرف نمودار الگوهای درونی خودت رو تحلیل بکنی. و تو بایستی به عنوان یک تریدر اینها رو بپذیری. پذیرش یعنی چی؟ یعنی اجازه دادن به واقعیت برای بودن برای اینکه بدون اینکه باهاش بجنگی. در ترید یعنی اجازه دادن به بازار برای حرکت بدون اینکه بخوای اون رو کنترل کنی. شما باید یاد بگیرین که نمیتونین بازار رو کنترل بکنی. باید بازار به حرکت خودش ادامه بده. پذیرش تو رو از یه واکنشگر بودن به پاسخگر بودن میرسونه. در حالت پذیرش ذهن تو به عنوان یک تریدر مثل سطح آرام آب میمونه. بازار هر حرکتی بکنه تصویر اون به وضوح در تو منعکس میشه و تو در نهایت بایستی بفهمی بازار هرگز دشمن تو نیست. پس بایستی به عنوان یک تریدر آگاه بدونین بازار فقط آینه خودتونه. آینه‌ای که تصویری از شما رو نشون میده، نه از خودش. اگه درونت پر از ترس، خشم و نیاز به کنترل هست، بازار اون رو به وضوح براتون بازتاب میکنه. اما اگه درونت آرامه، بازار هم آرام دیده میشه. تو بازار رو معامله نمی کنی. تو خودت رو در حقیقت معامله می کنی. باورهات، هیجاناتت و میزان آگاهیت. در نهایت معامله گری این رو بدون که سفری است از بیرون به درون. از کنترل بازار به شناخت خود، از واکنش هیجانی به پاسخ آگاهانه. و زمانی که خودت رو بشناسی دیگه نیازی نیست با بازار بجنگی، چون میفهمی که تو و بازار دو روی یه آینه هستید. اما شما اگه به عنوان یک تریدر، به عنوان یک معامله‌گر نگاه بکنیم، واقعا داریم به یه آینه نگاه میکنیم که خود ما رو نشون میده. ترسامون، خشمامون، حرصامون و حتی عشقمون به رشد رو. و اگه یاد بگیریم با آگاهی به این آینه نگاه کنیم، بازار تبدیل میشه به یه استاد درونی، نه یه دشمن. کاری که سالها تریدرهای بزرگ انجام دادن دقیقا همینه. اونا خودشون رو شناختن، نه فقط بازار رو. من در مجموعه آموزش هام دقیقا روی همین بخش کار میکنم. کمکت میکنم تا بتونی ذهن خودت رو دوباره بنویسی. نه با شعار، بلکه با ابزارهای علمی روانشناسی معامله‌گری و تمرین‌های عملی که خود من سالها روش کار کردم.
اگه احساس کردی این حرفا با تو ارتباط داشت، حتما ویدیوهای بعدی من رو دنبال بکن و اگه میخوای عمیق‌تر بری، لینک توضیحات پایین ویدیو رو هم ببین. اونجا یه مسیر واقعی منتظرته برای بازنویسی ذهن تریده. من معصومه حیدریان هستم، روانشناس معامله‌گری، و ایمان دارم تا وقتی خودت رو بشناسی، بازار هم تو رو خواهد شناخت. یادت نره بازار همیشه آینه درون تو هست.